سال 2020 بیش از $5600 با 400 توکن یونیسواب و سال 2021 بیش از $4800 با حدود 1200 تا توکن دیواید ایکس و همینطور همین سال گذشته پروژه آربیتروم و ایردراپ چند هزار دلاری و همینطور پروژه های دیگه که تو سالهای مختلف بوده تقریبا هر سال هستش، مثلا مثل ENS نیم سرویس اتریوم یا مثلا بونک ICP و امثالش. هر سال تقریبا چند تا ایردراپ خیلی موفق، یعنی پروژه هایی که ایردراپ خیلی موفقی داشتن و سود خیلی خوبی دادن به کسایی که پول زیاد خرج نکردن یا کلا اصلا رایگان بوده توش مشارکت کردن و پیش بینی میشه که این ایردراپ مینت که الان در حال برگزاریه و مشارکت توش هم رایگانه، این هم یک پروژه موفق چند میلیارد دلاری میخواد بشه که میتونه چند هزار دلار، البته خیلی منابع مختلفی گفتن که یعنی نسبتاً معتبری گفتن که بعضی گفتن $500، بعضی گفتن $1000، بعضی گفتن چند هزار دلار، ولی رقم دقیقش مشخص نیستش، نمیدونیم. ولی خب خیلی پروژه خوبیه و پشتیبانای خیلی خوبی داره و معتبری داره و پیش بینی میشه که ایردراپ موفقی باشه و سود خیلی زیادی بده بهمون، بریم پول در بیاریم دیگه. من یه ویدیو هم درست میکنم آموزش ساخت کیف پول برای ابسولوت مبتدیا، هم توی دسکتاپ هم توی موبایل و معمولا اونایی که مثلا مثل سیف پل که هی میگم یا متاماسک و چجوری کار کردن باهاشون، اونو درست میکنم. توی این نذاشتم چون قاعدتا اینجا دیگه توی واسه شرکت تو ایردراپ دیگه باید کیف پول بتونی درست کنی یا انتقال بتونی بدی، ولی اون ویدیو رو درست میکنم، به زودی میذارمش و کلا یک ویدیو درست میکنم برای پیدا کردن ایردراپ های خوب و معتبر و چجوری اصلا وریفایشون کنیم و چجوری دیور کنیم. DYOR یعنی مخفف Do Your Own Research که واسه همه پروژه ها و تمام تبلیغ و توصیه های پروژه های کریپتوکارنسی به علت اینکه خیلی کلاهبرداری توش زیاده و چیزای سرکاری توش زیاده، همین این اصل دیور مهمترین چیزه. یعنی شما هر چیزی میشنوید باید برید ریسرچ کنید. یه ویدیو در مورد این میسازم کلا مفصل که اصلا کلا در مورد دیوره و همین دیگه. هر چی که لازم باشه که اگه چیزی دیگه لازمه که آموزش رو بسازم هم بگید دیگه. پس دنبال کنید که از دست ندید. خب ایردراپ چیه و اصلا چرا باید یکی پول مفت همینجوری بیاد به ما بده و اصلا داستان از چه قراره؟ یه سری پروژه‌های کریپتوکارنسی هستن که توکن دارن و قرار توکنشون یه روزی بیاد تو بازار و لیست بشه ولی هنوز نشده. یکی از کارهایی که این پروژه واسه ترویج این توکن و مثلا گسترده تر کردن یا آگاهی دادن از خدمات و فیچرهای این پروژه، یه سری تسکا تعریف میکنن و با انجام دادن اون تسکا به اون اهدافشون میرسن. برای مثال مثلا شیر کردن تو توییتر معرفی شه و حالا میبینیم چیه تسکاش. این باعث میشه که کامیونیتی بزرگ بشه و یه بخشی از این پروژه که سرمایه گذارهای خودشو داره، یعنی کانال های ورودی سرمایه خودشو داره مفصل، یه بخشی از این ارزشی که ایجاد میشه توسط خود پروژه و سرمایه که واردش میشه تخصیص داده میشه به کسایی که توی این تسکا و این ترویج و این ایجاد این کامیونیتی و فعالیتی که دارن مشارکت داشتن. بنابراین پول مفت نیست و از آسمون هم نمیاد، در واقع از یه جایی داره میاد این پوله و یه ارزشی خلق شده و از اونجا داره میاد. و واسه کسایی که معمولا توی شروع پروژه این تسکا رو انجام میدن و این مراحل رو رد میکنن، این پول داده میشه در قالب همون توکن و اون توکن اگه خب استقبال خیلی زیاد بشه و توی بازار بیاد و مثلا بتره کنه، خب قاعدتا خیلی میتونه سود خیلی زیادی بده به کسایی که توی این پروژه، یعنی توی این ایردراپ شرکت کردن. پس ایردراپ خیلی خلاصه بخوام بگم اینه که یک جور تشویق کردن افراد جامعه است یا یوزرها، کاربراست، برای استفاده از پروژه هایی که در حال رشد هستن و پول و سرمایه‌اش هم از ارزش خلق شده خود اون پروژه و سرمایه گذاری هایی که توی این پروژه میشه میاد. بنابراین خیلی هم چیز باحالیه و برای همه یک منفعت و سودی داره. خب بریم تو سیستم من و آموزش بدم که چجوری باید تو شرکت کنیم. خب
خب بچه‌ها، من یه دونه لینک توی تلگراف گذاشتم که آموزش گام به گام شرکت و مشارکت توی این پروژه است و از اونجا شروع بکنیم. ببین مرحله کش والت جدید ساختنه. خب ببینید، من الان اینجا نمیخوام آموزش ساخت والت بگم، چون این فرض رو گذاشتم که الان شما اینو بلدید. ولی خب یه راهنمایی کنم واسه کسایی که خیلی مبتدی هستن، اینه که خیلی راحت میتونن بزنن ساخت کیف پول مثلا متامسک. بچه متامسک رو حتما یه دیسکلیمر بدم همین الان که من هیچ کدوم اینا رو ندیدم و تاییدشون هم نمیدونم، شاید چیزای عجیب غریبی هم توشون بگن. تنها نکته که خیلی مهمه توی ساخت کیف پول اینه که کلمات ریکاوریتون رو که 12 تا یا 16 تاست رو حتما به صورت فیزیکی روی کاغذ بنویسید. میدونم اسکرین شات هست و نمیدونم آنلاین میشه سیو کردن، ولی نه، دارم مشخصا میگم تنها نکته‌ای که از 100 تا نکته‌ای که وجود داره خیلی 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 ضروریه اینه که کلمات کلیدی رو در حین ساختن کیف پول کریپتو روی کاغذ یادداشت کنید، بنویسید و محافظت فیزیکی بکنید ازش. دیگه باقی نکات و داستانا رو دیگه اینجا میتونید ببینید. خب کیف پول متامسک رو برای دسکتاپ، یعنی روی حالا مک یا لپتاپ یا ویندوز یا هر چی که هست، نصب بکنید و البته اکستنشنش رو نصب کنید دیگه. ترجیحاً این اکستنشنش یعنی این شکلی میشه، یعنی تهش این میاد و توی کروم استفاده بکنید ازش. و توی موبایل هم پیشنهاد من اینه که متامسک استفاده نکنید، برید سیف پل استفاده کنید. سیف پل خیلی خفنه، هم که پول سخت افزاری داره، هم اپش رو نصب کنید، خیلی باحاله. یعنی خیلی کارا رو با این خیلی راحت تر میشه انجام داد. یعنی یه جورایی بگم همین ایردراپ رو با متامسک موبایل نمیتونید انجام بدید، توی فقط سیف پل میتونید انجام بدید. و جدیدن اکستنشن کروم هم آورده، یعنی احتمالاً میتونه یه جایگزینی هم بشه برای متامسک. من اینو هنوز تست نکردم. به هر حال خیلی راحت سرچ کنید ساخت کیف پول یا انتقال پول، چون یه انتقال توی شبکه BNB اسمارت چین داریم. خیلی راحت میتونید هر چی که نیازه رو سرچ کنید دیگه، برید ببینید. من به زودی آموزش قدم به قدم و خیلی مبتدیانه برای افراد مبتدی ساخت کیف پول کریپتوکارنسی و اضافه کردن شبکه‌ها و انواع کیف پول‌ها رو درست میکنم و به زودی توی همین کانال میذارم. حالا چه متامسک اکستنشن باشه، چه اپ موبایلی باشه، چه اپ دسکتاپ باشه، و راهنمای قدم به قدم ساخت کیف پول رو به زودی درست میکنم و تو همین کانال میذارم. لطفاً سابسکرایب کنید که اگه خواستید حالا اون رو دست ندید دیگه، ببینیدش. خب بعد از اینکه اینجا ایمپورت کردیم واسه وریفای، حالا شارژش میکنیم، میریم BNB سیو رو میزنیم، آدرس رو کپی میکنیم، میریم توی والتی که پول توش هست، مثلا این والت، بریم اینجا سند رو میزنیم، پیست میکنیم و نکست رو میزنیم و باقی مراحل پول بیاد و دوباره نکست. اینجا خیلی فرق نداره فیاش، من رو های میذارم سریع انجام شه. چک میکنیم اثر انگشت و حالا باید اسکن کنیم با من یه والت سخت افزاری دارم با اون انجام میدم و بعد نکست، حالا کانفرم، میایم چک میکنیم، بله اومد، پول اومد. خب حالا میریم روی دسکتاپ. خب میایم توی کروم، متامسک رو باز میکنیم، حواستون باشه metamask.io باشه. این اون پولیه که الان ریختیم، در واقع افزون متامسک رو که بعد نصب کردیم لاگین میکنیم و میایم توی متامسک. اینجا میتونیم داشبورد رو ببینیم بعد از اینکه چیز رو ساختیم، والتمون رو ساختیم. خب حالا میریم توی milchain.io، لینکش رو گذاشتم، مینت فارست. والتم رو کانکت میشیم، متامسک رو انتخاب میکنیم، اینجوری افزونش باز میشه. میگه میخوای سویچ کنی نتورک رو، من چون رو نتورک BNB بودم اینجا باید اتریوم باشه. خب مینت اتریوم، میگی اوکی سویچ کن. الان والت من وارد شد، میبینید اینجا میتونم لاگ اوت کنم، الان داخل اینجاست و این لاگین رو بزنم
خب احتمالاً لاگین شده. یه رفرش میکنم، میگه ساین میکنی. بله، عید انگار داریم میکنیم که وارد شد. اینترنتمون چقدر قویه، ماشاءالله ماشاءالله. قول قوه الهی، بالاخره اینترنت ما رفرش شد. بچه ممکنه این اتفاقا بیفته دیگه، یعنی مثلا ممکنه اینجا لاگین شده باشه ولی اینجا هنوز دکمه لاگین باشه، رفرش کنید ایرور بزنه و اینا دیگه. حالا بعد اینقدر رفرش کنید، کش رو پاک کنید، اینترنت رو قطع و وصل کنید، وی پی ان رو قطع و وصل کنید. بالاخره وی پی ان همه مشکلات رو ایجاد میکنه دیگه. بعد میریم چک میزنیم. اگه هیچی توی والت شما نباشه و اون 100 بی ام بی رو که ریختیم اگر نداشته باشید موجودی، حالا اینجا الان نشون نمیده چون ما الان رو شبکه اتریومیم، اینجا میریم رو شبکه بی ام بی بزنیم نشون میده که اون نزدیک 6 دلاری که ریختیم. این چک میکنه، میگه اوکی الان داری. حالا توییترمون رو وصل میکنیم، اترایز و ادامه ماجرا. خب بحث لاگین شدن رفت و کار انجام. خب حالا یه اینویتیشن کد رو اینجا وارد میکنیم، همین کدی که من پایین گذاشتم یا اینجا دارم مینویسم رو اضافه کنید و سویچ کن. نداره هی سویچ کنه اینور، هی سویچ کنه اونور، دوباره رفت رو اتریوم. خب بریم تسکاش رو انجام بدیم. خب اولین تسک میگه که تو توییتر ما رو فالو کن. اوکی، بله فالوت کردیم. برگردیم و وریفای رو بزنیم و بله 2000 تا رو گرفتیم. حالا میگه برو تو دیسکورد. من دیسکوردشون از قبل هستم، البته نمیدونم چه اتفاقی میفته الان چون من از قبل دیسکوردشون بودم. خب مثل اینکه این داستان فرق داره، آتورایزش میکنیم، حله و اوکی. حالا این سری میزنیم اکسپت. نه اپشو نمیخوام. دیسکورد کانتینیو. یه چیزی از من خواسته بود که قوانین رو قبول میکنی واسه کریتورا میخواد یا واسه کامیونیتی. من زده بودم برای کامیونیتی، الان چون قبلا بودم دیگه از من دیگه الان نخواست. خب میریم اینجا که وریفای میزنیم دیسکورد و 2000 تا دیگه هم بهمون داد. حالا میگه تو توییتر شیر بکن. توییتر شیر میکنیم. بچه از اونجایی که من بدشانسم اینجا کلا هرچی ما استفاده هرچی میزنیم 300 تا میره کوفتم بمونه. 900 دادم 250 تا پس داد، یعنی واقعا حیف. فرض یه روز با NFT حروم شد. حالا کار نداره. یه راهی پیدا کردم یه دونه فری بتونه بگیرین، همون همینی که همون اول شیر کردید گرفتید یه بار. اینجا کلیک راست میزنید روی این عدده یا کلا بازش میکنید، این استاتوس رو برمیدارید، فرق نمیکنه، این همونه. حالا من کلیک کردم این باز شد دیگه، در واقع همین لینک رو میخوایم. میتونیم کلیک راست هم بزنی و کپی لینک آدرس بزنی. بعد میای اینجا پیست میکنی، وریفای میزنی، میگه کانگرچولیشنز یه دونه بهت. حالا بریم شانسمون چی میده. الان 50 تا میده باور حاجی 100 تا بود. حالا باز دیگه مفت دیگه نداره. خب ما تسکاشو انجام دادیم، شیر رو انجام دادیم. شیر مینت آیدی. خب مینت آیدی همون NFT که حداقل $1000 قیمتشه دیگه و سورس اصلی جذب سرمایه کلا این پروژه هم از همین مینت آیدی هست. در واقع میشه انگار اسپانسر یا مثلا سرمایه گذار این پروژه انگار میشه کلا. یه NFT هم داره که جنسیسه که نشون میدم چجوریه میتونیم بخریم. اونو بخری بلافاصله بهت اینوایت کد میده، چون اینجا اینوایت کد نداریم الان. خب
میریم تست نت بریجش انجام بدیم. قبلا نیاز بود که اینجا دستی اد کنیم و اینا، فقط کافیه که رو اون اکانتی که میخوای باشی و بعد اینجا اد چین تو متاماسک رو میزنیم که تست نت سپولیا رو، یعنی رو شبکه سپولیا اضافه بشه به متاماسکت. اوکی، ما الان رفتیم توی سپولیا ETH، الان صفر اینجا. خب مین چین داتایی رو باز میکنیم، میایم پایین فاست رو میزنیم و اوکی ساین کن. خب ببین خودش اینجا که میگیم 100 بده، میگه حداقل 1000 اتریوم داشته باش توی والت، که خب حالا من ندارم. میریم از یه فاست دیگه میگیریم سپولیا ETH مون. تو گوگل میزنیم سپولیا فاست و همون اولی رو من باز کردم، اینجا باز میشه. اینجا اینو میزنیم. نه اکانت ندارم، نمیخوام اکانت بسازم حقیقتشو واقعا. نه گول پدرش نخواست. میگم کدومشون خوبه دیگه، همه رو باز میکنم با اینترنت دایل اپمون. پلیز ساین اپ لایک ایت فری. خب میگه که تو prevent bots and abuse disposer minimum mainnet balance. خب نداریم. اینجا شیر آب. خب بده دیگه، به ما بده. الان این آدرس ETH مونه، بده بیاد. آها ماین باید بکنه. اوکی ماین بکن ببینیم. current hash rate. اوه داره از سیستم هم استفاده میکنه. اوه چه جالب. 658. خب آقا من ببینم اصلا داره استفاده کنه از این سی پی یو یو ما یو. اوه آره از رم داره. اتریوم دیگه، پروف اف ورک اتریوم. اوه داره خیلی استفاده میکنه. ماشاءالله سی پی یو. بله خدای حلالت نمیکنم این سی پی یو جی پی آی من داره اینجوری استفاده میشه. یه دقیقه رفتم خیلی شد آقا، چیه سی پی یو مفت آوردی بس با استاپ. میگه یور بالانس اوکی دیگه، تو لو تو بی کلیم. اون تموم شد. 500 مش استاپ رو میزنیم. میگه ریوارد بهم بده. آره جون مادت بده. دفاع خب تو میخوای بدی کان کلوز دیس پیج نو یور کلیم اس کود. بله دست شما درد نکنه. پس سایت چی بود؟ پیکی 990 از تو گوگل برید که حالا راحت پیدا شد دیگه. حالا اینجا هم بود، اینجا هم بود دیگه، حالا به اونا ما نرسیدیم. بریم تو این بریجه. خب آقای بریج، ما کانکت میزنیم. میگه میخوای کدوم وصل شه؟ بله میخوام این وصل شه. سی آدرس اوکی کانکت شو. کانکت شدیم به بریجش و این پولی که داریم. خب حالا ما یه دونش بسمونه دیگه، 100 یعنی منظورم. میگه 100 اتریوم میدم تو مین تست نت. برو که رفتی دپوزیت. از ما تایید میگیره. بله زحمت سی پی اوم رفت، خرجش کردم یعنی در اصل. تمام. خب برمیگردیم تو فارستمون، میگیم آقا وریفای کن، بده 3000 تای ما رو. 3000 تا رو داد. خب بچه ها، حالا بعد که همین کار رو انجام دادید، حالا هر روز برید میهاتون رو بگیرید. یعنی چی؟ یعنی لاگین میکنیم توی مین چین مینت فارست. اینجا لاگین انجام میدیم، با متاماسک تاییدش میکنیم، وارد میشیم. حالا این 9 ساعت دیگه فعال میشه. روی این کلیک میکنی و اضافه میشه به اینجا. بعد چجوری این گرفتن میه و اینجا خواهی به این گلت آب بدی. میای اینجا و مثلا از الان 650 تاست، حالا من نمیخوام همه رو، میخوام 50 تاشو به این آب بدم. 50 تا آب میدی و اینجوری به گلتون آب میدید دیگه. خلاصه گلتون هم اذیت نکنید. و من اگه 2150 تا دیگهش آب بدم، میرم توی لول بعدی. احتمالاً هر یک لول بالاتر سهم ایردراپی بیشتری خواهد گرفت. حالا خیلی جاها گفتن که این میزان میا رو میتونید به توکن تبدیل کنید، که خب نه این اشتباهه. تو باید این گلتون رو آب بدید. به هر حال هر روز این کارو بکنید دیگه، یه روز از دست ندید. اگه هر روز این کارو انجام بدید، کجا بود؟
چک. اینجا اگه به این 14 برسید میتونید کد دعوتتون رو بگیرید و کد دعوت هم یک امتیازه. توی حالا داکیومنتیشن هایی که من خوندم، من 3 بار تا روز 4 اومدم، مثلا یه روز حالا مسافرتی این برنامه چیزی شد یادم رفت، دوباره برگشت صفر، یعنی اصلا گرفتار شدیم. الان خیلی بیشتر از 14 روز من هستم، ولی خب باید هر روز انجامش بدید. خب ما میخوایم پروژه‌های بیشتری رو آموزش رو بذاریم و ایردراپ‌های بیشتری رو، نحوه مشارکت کردن توش و اطلاعات در موردش رو میخوایم توضیح بدیم. بنابراین ما رو دنبال کن و اینجا هم دنبال کردن که سابسکرایب و زنگولش رو بزنی، که چون اینا یه تایم محدودی دارن ایردراپ ها و این پروژه ها و احتمالاً سر تایمش باید ببینید که از دستشون ندید. من توی ویدیوی بعدی آموزش خرید NFT همین پروژه رو، NFT جنسیس و مینت آیدی رو بهتون آموزش میدم، مثلا که چی هست و چطوری بخریم. خصوصا از ایران یه مقدار داستان‌های عجیب غریب داره با همه ارور و داستاناش که ممکنه، مشکلاتی که ممکنه پیش بیاد. واسهتون ویدیوشو میذارم، همین امروز فردا احتمالاً اونم بذارم دیگه. اگه به این پروژه خیلی امیدوار هستید، که دیدم بعضی از آدمای معتبر خیلی بهش امیدوارن و خیلی دوستش دارن، میتونید NFT جنسیسش رو بخرید که حدود $50. مگسه رو دیدی؟ حالا تو کل تایمی که اصلا من تا اینجا مگس ندیدم، اولین باره اصلا. خیلی خوب بود.